در حالی که لیلا با حقیقت دو چهره‌ای بودن کنعان روبرو شده، صادق تصمیم گرفته همه چیز رو با خون خاموش کنه. درود، من دیبا نوروزنژاد هستم. به ویدیو قسمت 13 نیمه تاریک من خوش اومدین. لطفاً کانال رو سابسکرایب کن که ما رو گم نکنی. وقتی که ادریس میره جلوی خونه نوین میبینه که نیست و به توران زنگ میزنه و توران هم حرفش رو با مشرف ادامه نمیده و به ادریس میگه که هر طور شده برو توی خونه. ادریس نوین و بیهوش با کلی قرص پیدا میکنه و به توران خبر میده که به آمبولانس زنگ بزنه. توران به آمبولانس زنگ میزنه و از پیش مشرف میره. لیلا و کنعان با همدیگه بحثشون میشه سر این که لیلا میگه من خودم میرم دنبال پیدا کردن این مرد. طاهر میاد میخواد با کنعان درگیر بشه به خاطر حضورش که لیلا به کنعان میگه بهتره که بری. وقتی آمبولانس میاد و نوینو میبرن به ادریس میگن شما هم باید بیاین. تورانم میاد بیمارستان و به پلیسا میگه بعدن از این آقا اظهاریه میگیریم. ادریس رو راهی میکنه که بره. لیلا که از سر کارش متوجه شده بوده که نوینو بردن بیمارستان میره اونجا و وقتی که ادریس داره فرار میکنه میبینتش. نمیتونه گیرش بندازه و به کمیسر رفیق زنگ میزنه که بیاد بیمارستان. ازگور با وکیلش اومدن خونه طاهر رو دارن راجع به مسئله شرکت صحبت میکنن. نورای شک میکنه که ازگورم عاشق لیلا شده باشه. کنعان میاد خونه و به مراد میگه ما باید ادریس رو پیدا کنیم. فکر میکنم که به عروسک باز ربط داره. ولی مراد متوجه حساسیت موضوع نمیشه و همش میخواد بدونه که چرا کنعان دوباره دنبال عروسک بازه. یاسمین به مراد زنگ میزنه که رابطه‌شون رو بهتر کنه و مراد با سردی بهش جواب میده و میگه بعداً راجع به این مسئله صحبت میکنیم. لیلا میره پیش توران و جریان ادریس رو براش تعریف میکنه و میگه که توی بیمارستان دیدتش. اما توران جواب خاصی بهش نمیده و پیگیر حال زنش توی بیمارستانه. بعدم به لیلا میگه به کنعان خبر نده. نمیخوام نگران بشه. وقتی که رفیق کمیسر میاد لیلا بهش میگه تمام دوربینای اینجا رو میخوام چک کنیم. خدمه خونه مشرف به صادق میگه که دادستان توران اومده بوده اونجا. کنعان به مشرف زنگ میزنه و ازش میپرسه که این ادریس که توی عکس بوده کیه؟ مشرف یادش میاد که یکی از آشناهای قدیمیشونه و خیلی وقته که ازش خبر نداره ولی گهگاهی زنش رو میبینه. قرار میشه که اطلاعاتش رو برای کنعان بفرسته. صادق دوباره میره از مشرف میپرسه که چرا دادستان توران اومده بود اینجا و مشرفم میگه به خاطر پیدا کردن پسرم بود و عصبانی میشه و سر صادق داد و بیداد میکنه که من خوب میدونم که چرا این حرفا رو میزنی. میترسی که یه وارث پیدا بشه و کنترل همه شرکت ها و اموال رو دستش بگیره. صادق هم از این موضوع ناراحت میشه و زنگ میزنه به ادریس و میخواد باهاش قرار بذاره. حال نوین یکم بهتر شده و توران بالا سرش و نوین میخواد بدونه که به مشرف گفته که کنعان پسرشه یا نه. کنعان دوباره فیلم دوان رو نگاه میکنه و شروع میکنه به وارسی کردن خونش که ببینه چیزی از دوان پیدا میکنه یا نه. که همون موقع توران بهش زنگ میزنه و میگه مامانت یه غذایی خورده و مسموم شده و الانم بیمارستانه. کمیسر رفیق فیلم دوربینای مداربسته رو برای لیلا میاره و لیلا متوجه میشه که دادستان توران و ادریس با همدیگه اونجا دیدار کردن. کنعان میاد ملاقات مادرش رو به مادرش میگه درسته من ازتون عصبانی بودم ولی اینجام دلیل نمیشه که بخوام پیشتون نباشم. دنبال پدر و مادرم میگردم ولی شماها رو فراموش نمیکنم. لیلا میاد ملاقات نوین سعی میکنه که رابطه کنعان و لیلا رو یکم بهتر کنه. یاسمین اومده خونه مراد که ازش عذرخواهی کنه به خاطر رفتاراش و مرادم زود قبول میکنه و میگه ما که توی رابطه نبودیم که بخوایم حالا جدا شده باشیم و آشتی کنیم. یاسمین از مراد میپرسه تو اصلا از من خوشت میومده؟ مراد میگه آره خیلی از تو خوشم اومده. حتی وقتی که اومدم و دیدم که طاهر توی خونته حسودیم شد. به یاسمین پیشنهاد میده که پیشش بمونه و نره. لیلا وقتی که با توران تنها میشه ازش سوال میکنه که چرا به هم دروغ گفتین؟ شما ادریس رو اینجا دیده بودین. ولی توران نمیخواد که هیچ جوابی بده و میگه الان وقتش نیست. تا فردا صبر کن. اونجوری که تو فکر میکنی نیستش. توران کنعان رو راهی میکنه که بره و میگه من پیش مادرت میمونم. کنعان باز دوباره میره خونه پدر لیلا و
میخواد یه جورایی توضیح بده و رابطه‌شو با لیلا بهتر کنه. ولی لیلا بهش میگه من نمیخوام ببینم تو باهات صحبت کنم. اگر بخوای ادامه بدی میندازمت بازداشتگاه. آخرش هم به پلیس زنگ میزنه و دستور میده که کنعانو بازداشت کنن. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی لایک و بزن که ادامه بدیم. یاسمین خیلی دوست داره که راجع به زندگی گذشته مراد و مادرش بدونه. اینکه چرا عکس پدرش فقط اونجاست. مراد با نارضایتی جریان مادرش رو تعریف میکنه که وقتی 5-6 سالش بوده مادرش الکلی بوده و وقتی که مراد می اومده خونه مادرش بیحال روی مبل افتاده بوده و همش توی خونه دعوا بوده. یه روز بدون اینکه هیچ نامه‌ای نوشته باشه میذاره و میره. پدر مرادم بچه رو به خواهرش میسپره و عمه مراد هم اونو میبره پرورشگاه و مرادم توی پرورشگاه بزرگ میشه. و همیشه ترس ترک شدن داشته و به یاسمین میگه ممکنه که من عاشقت بشم و تو بخوای بذاری بری. یاسمین میگه شایدم نرفتم. بلند میشه لبهای مرادو میبوسه و کیفشو بر میداره و از خونش میاد بیرون. طاهر نشسته پشت خونه و آتیش روشن کرده و مشروب میخوره. لیلا میره پیشش و یکم با هم درد و دل میکنن. طاهر از این ناراحته که چرا اون اشتباه مرتکب شده و قاتل شده و الان با این وضعیتی که پیش اومده چطوری میتونه از بچهش نگهداری کنه. لیلا بهش دلگرمی میده که من پیشتونم و از پسش برمیایم. طاهر میگه به نظرت من فردا برم پیش پدر و مادر اون دختری که کشته شد؟ ازشون حلالیت بطلبم؟ شاید اینطوری زندگیم بهتر بشه. حتی اگر کتکم هم بزنن مهم نیست. شاید بخشیدنم. بعد از رفتن طاهر شاهینده که صحبتاشون رو شنیده بوده میاد پیش لیلا و قضیه حامله نبودن نورای رو بهش میگه. صادق به روی ادریس اسلحه میکشه و میخواد بدونه که بچه مشرف زنده است یا نه. ادریس مجبور میشه که بهش بگه اون بچه زنده است و من دلم نیومد که بکشمش و توران سرپرستیشو گرفته و کنان ازترک بچه مشرفه. صادق ادریسو بیهوش میکنه و به آدماش میگه ببرینش توی انبار. نورای و خالش دارن سکه ها و طلاهای های نورایو میشمارن که لیلا میاد داخل اتاق و قضیه باردار نبودنشو پیش میکشه. شاهینده میگه من چیزی نگفتم. لیلا نورای رو شماتت میکنه که چرا همچین دروغی گفتی؟ یه بلایی سرت میارم. نورای میگه برادرت میخواست منو طلاق بده. من این همه سال منتظرش موندم از زندان بیاد، بعد اون سری رفت سمت یاسمین. چی کار میتونستم بکنم؟ مگه من بی‌ناموسی کرده بودم؟ طاهر میره از دور وای میسته و پدر و مادر اون دختری که کشته بوده رو از پشت پنجره نگاه میکنه. مراد میاد بازداشتگاه کنان و میگه 2 ساعت زبون ریختم تا لیلا رو تونستم راضی کنم که تو رو از اینجا بیارم بیرون. وقتی که کنان آزاد میکنن اون فلشی که توی جیبش بوده جا میمونه و میخوان تحویل دادسرا بدن. شاهینده میگه به طاهر بگیم که بچه سقط شده. ولی لیلا میگه نه اون وقت داداشم بیشتر قصه میخوره. نورای تو میخواستی 4 ماه دیگه چیکار کنی؟ نورای میگه میخواستم از پرورشگاه بچه بیارم. همون موقع طاهر با یه دسته گل میاد خونه و به نورای میگه این گل برای توئه. بذار بچه‌مون بزرگ بشه، خیلی خوب ازش نگهداری میکنیم. صادق با پلیسی که مشرف استخدام کرده بوده قرار گذاشته و تهدیدش میکنه که باید به مشرف بگی که پسرش مرده. یا اینکه میکشمت یا اینکه این پولو میگیری و دروغ میگی. صبح کنان به لیلا زنگ میزنه و میگه اصلا کار خوبی نکردی که منو بازداشت کردی. یکم با هم کلکل میکنن و لیلا بهش میگه ادریسو پیدا کرده ولی نمیخواد بهش بگی که کجاست. آب خونه کنان قطع میشه و وقتی که میره شیرفلکه ها رو تست کنه یه گوشی پیدا میکنه و پیش خودش میگه این حتما گوشی دوانه. شماره ادریسو پیدا میکنه و بهش زنگ میزنه. از اون بر شماره دوان میفته رو گوشی ادریس و آدمای صادقم گوشیشو ازش میگیرن. کنان از روی اپلیکیشن جای ادریس رو پیدا میکنه. طاهر میره خونه مادر و پدر اون دختری که کشته شده. لیلا وقتی که میره دادسرا سراغ دادستان توران رو میگیره و کمیسر رفیقم براش اون فلش رو میاره و میگه این برای کنعانه. لیلا فرصت نمیکنه که فلش رو ببینه و قرار میشه که بره پیش توران. طاهر از پدر مادر اون دختر داره حلالیت میطلبه و مادر اون دختر میگه انشالله که تو بمیری و نفرینش میکنه.
ولی پدر دختره میگه ما تو رو حلال میکنیم. یه چکم میزنه تو گوش طاهر و میگه این توی دلم مونده بود. دیگه جلوی چشممون سبز نشو. کنان زنگ میزنه به مراد و میگه من ادریس رو پیدا کردم و قرار میشه که برای مرادم لوکیشن بفرسته. توران قضیه ادریس رو اینطوری برای لیلا توضیح میده که ما کنعان رو به سرپرستی گرفتیم و بچه واقعی ما نیست و خودش هم تازه اینو فهمیده. به خاطر همینم رفت و ما رو ترک کرد. ادریس هم یه آدمیه که توی حال خودش نیست و فکر میکنه که کنعان بچهشه. ولی لیلا قانع نمیشه و میگه من دنبال حقیقت میگردم. به علاوه عکس ادریس رو مشرف خانم به ما داد. نکنه که کنعان پسر مشرف خانومه. توران میگه حالا که قراره حقایق رو تو برملا کنی اینم تو پیدا کن. پلیس مصطفی میاد پیش مشرف و یه سری پرونده از یه بچه و یه عکس از جوونی یه نفر برای مشرف میاره و میگه بچت این بوده و چند ساله که فوت شده. مشرف باور نمیکنه و به مصطفی میگه از اینجا گم شو برو بیرون و حالش بد میشه. کنان لوکیشن رو پیدا میکنه و لیلا میبینه که به کنان دسترسی نداره میخواد بره پیشش که ازگور وارد دفترش میشه. ازگور از لیلا میخواد که باهاش قهوه بخوره. بعدم بهش پیشنهاد میده که آخر هفته با هم به مسافرت برن. لیلا از این پیشنهادش ناراحت میشه و میگه یکم زیاده روی نکردی؟ فکر کردی که چون ازت کمک خواستم میتونی همچین پیشنهادی بهم بدی یا شام دیشبمون رو اشتباه برداشت کردی؟ ازگور میگه فکر کردم که دلمو نمیشکنی. لیلا میگه این دفعه باید دلتو بشکنم. وقتی که کنعان میره به مکانی که ادریس هست، آدمای صادق به روش اسلحه میکشن و به صادقم زنگ میزنن و اونم میگه هم ادریس و هم کنعان رو خلاص کنی. کنعان رو میبرن پیش ادریس و پرتش میکنن روی زمین و سرش میخوره به دیوار. وقتی که از جاش بلند میشه، دوباره شخصیت جوان برگشت میزنه. ادریس میگه کنعان خوبی؟ ولی اون جواب میده فکر کنم که میخواستی بگی دوان و لبخند شیطانی میزنه. لیلا فلش رو میزنه به لپتاپ و فایل دوان رو میبینه و با تمام حقایق روبرو میشه و تمام لحظه هایی که با دوان برخورد داشته رو به خاطر میاره. مرسی که تا اینجا همراه هم بودی. دوست دارم تا اینجا نظرتون رو راجع به این سریال بدونم. تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.